معمولا همیشه یک جنگ درونی داخل ذهن افراد اتفاق میفته که آیا من جذاب هستم یا جذاب نیستم. خب شما معمولا جذابتر از اون چیزی هستید که فکر میکنید. حالا توی این ویدیو 5 تا نشونه بهتون میگیم که اگر اینا رو دیدین شما جذاب هستید. 1. مردم غالبا متوجه ورود شما میشن. اگر به یک مهمونی رفتید و دیدید که دیگران به شما نگاه میکنن، به این معنیه که مردم دست کم متوجه حضور شما میشن و مهم نیست که کسی برای شروع یک گفتگو به سراغ شما بیاد یا نه. 2. معمولا تمایل دارید لبخند بزنید. خلق و خوی مثبت به خودی خود جذابه و اگه دوست دارید لبخند بزنید و قادرین از لحظه لذت ببرید، مطمئن باشید که جنس مخالف واقعا به شما علاقه مند.